سب کن کل زندگی بهم گفتن سب کن. اینا هیجانو کشتن توم جلوم گذاشتن گل و مورفین و الکل. حالا من در حال ترک اینایی که میدم منفی. اینا دیگه مهم نیستم برام، سرشون رد نمیدم، نمیشم وحشی. من یه دلیل میخوام برا نزدن، برا وقتی که نسخم، برا زندگی سگیم، برا دلتنگیم، برا سگم. این قرصای اعصاب کوفتی فقط میکنن منو سرخوش، دست خوش دیگه نه قلب و نه مضمون برام نشوش. هر روز میبینم نشونه، چه تو خیابون باشم چه خونه. شایدم فریکه، شایدم خدا این شکلیه زبونش. شدم یه ورژن خاص که احساسات نمیدن تکونش. نمیتونه بره، نمیتونه نره، نمیتونه بمونه. من یه دلیل میخوام برا موندن خون سرد. من بچگی مسن بودم، یه چیزی حادتر بلوغ زودرس بودم. یه سابقه دار توی 17، فرزند طلاق توی 16. هیچ کس واسه دوست داشت 20 نیست ولی من نبودم کمتر از 19. خونواده و فامیل همشون بودن فانی، خودشون نیستن، صداشون میبیچه تو گوشم گاهی. برای هیچکی مهم نیست چه تو روزم و شب میکنم و شبام و صبح. وقتی که من برم دیگه مهم نیست که میکنه این درا رو قفل. هر روز میبینم نشونه، چه تو خیابون باشم چه خونه. شایدم فریکه، شایدم خدا این شکلیه زبونش. شدم یه ورژن خاص که احساسات نمیدن تکونش. نمیتونه بره، نمیتونه نره، نمیتونه بمونه. 100 دلیل دارم برا رفتن، از خونه دل کندن. با این که میدونم چوبهش درد داره موقع ول کردن. منم میخواستم بشم بابا، برا بچم ماستیم بدم بالا. برا خوابم نخورم ترانک و بیم، برا پول دست نزنم گرم بالا. چیکار کنم مغزم نده ارور، خودم نکنم خودم و ترور. همه چی واسم روشن شده، انگار تو چشام بستم زنون. من 10 سال بعدم و ندیدم، میتونم بکنم تصورش. شده ملکه ذهنم، نمیتونم نکنم توجه بهش. هر روز میبینم نشونه، چه تو خیابون باشم چه خونه. شایدم فریکه، شایدم خدا این شکلیه زبونش. شدم یه ورژن خاص که احساسات نمیدن تکونش. نمیتونه بره، نمیتونه نره، نمیتونه بمونه.